امشب در 24 ترامپ میگه دوران قلدری تهران تمام شده و جمهوری اسلامی به دنبال بقاست. رئیس جمهوری آمریکا در مصاحبه‌ای با مجله تایم گفته با حملات آمریکا جمهوری اسلامی دیگه تهدیدی برای منطقه نیست. مخالفت واشنگتن با لایحه پارلمان اسرائیل برای الحاق کرانه باختری. جی ونس میگه این یک شوخی احمقانه و توهین‌آمیزه. و روسیه میگه اقدامات تازه واشنگتن مثل اعلام جنگ به مسکو است. همزمان با آمریکا، اتحادیه اروپا هم تحریم‌های جدیدی علیه روسیه وضع کرد. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رئیس جمهوری آمریکا گفته حمله کشورش به تأسیسات هسته‌ای در ایران و کشته شدن قاسم سلیمانی موجب شده جمهوری اسلامی دیگه یک قلدر در منطقه نباشه. دونالد ترامپ در مصاحبه‌ای با نشریه تایم گفته این اقدامات به ایجاد خاورمیانه‌ای متفاوت منجر شده. آقای ترامپ گفته اگر جمهوری اسلامی هنوز قدرتمند و قلدر بود، توافقی مشابه صلح غزه ممکن نمی‌شد. اما همزمان با افزایش نگرانی جامعه جهانی از برنامه هسته ایران، وزیر خارجه جمهوری اسلامی هم در واکنش به صحبت‌های رافائل گروسی درباره احتمال حملات مجدد به مراکز هسته‌ای ایران هشدار داده. عباس عراقچی گفته این اقدام پیامدی جز شکست برای طرف مقابل به همراه نداره. آقای عراقچی گفته نمیدونه گروسی حرفای اخیر درباره توان هسته‌ای تهران رو از سر نگرانی بیان کرده یا تهدید. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، با این مصاحبه آقای ترامپ با نشریه تایم شروع کنیم. مصاحبه مفصل هست، بخشایش به ایران اشاره میکنه. در اون بخشایی که در مورد ایران حرف میزنه چه نکاتی جلب توجه میکنه؟ فرداد، یک نوشت مصاحبه مفصلی هست تایم منتشر کرده و بهانه‌اش هم همین بحث توافق آتش‌بس بین حماس و اسرائیل و صلح خاورمیانه است. خیلی محوریت داره اون داستان و از اینجا شروع میشه که چه شد که ترامپ تونست به این موفقیت برسه از یک هفته بعد از مجمع عمومی سازمان ملل متحد که چه بین ترامپ و نتانیاهو گذشته و اینکه ترامپ چگونه تونست این اقدام رو انجام بده و بحث ایران از سمت آقای ترامپ به عنوان یک بحث محوری مطرح میشه. آقای ترامپ معتقده که اقداماتی که در خصوص جمهوری اسلامی انجام داد، مشخصاً حمله به تأسیسات هسته‌ای، سبب شد که جمهوری اسلامی در منطقه اون نفوذ خودش، اون قلدری خودش رو از دست بده و این ضعیف شدن، این منزوی شدن جمهوری اسلامی زمینه رو مهیا کرد برای اینکه او بتونه در خاورمیانه آتش بس برقرار کنه، صلح برقرار بکنه. برمیگرده به دور اول ریاست جمهوریش، به زمانی که تصمیم گرفت قاسم سلیمانی رو از بین ببره. از اونجا شروع میکنه و اینکه نترسید. تنها رئیس جمهور ایالات متحده است که جلوی جمهوری اسلامی نترسیده. مشخصا راجع به بحث هسته این رو مطرح میکنه که بسیاری آمدن و فکر کردن که با جمهوری اسلامی که اینجوری در راه رسیدن به سلاح هسته‌ای به عنوان نفر اول منطقه تا بکنیم. من اینجور فکر نکردم. من فکر کردم باید اینها رو از اون بالا کشید پایین، از اون قلدری اینها رو در آورد و به این ترتیبه که من تونستم به این صلح برسم. نکات مهمی داره، از جمله که نکته مهمی که من به نظرم آمد چیز تازه است و پیش از این من از این منظر ندیده بودم، اینه که اون بحث 60 روز فرصتی که پیش آمد بین جمهوری اسلامی و ایالات متحده که با هم بشینن صحبت بکنن قبل از اینکه حمله صورت بگیره رو آقای نتانیاهو به آقای ترامپ داده. ما پیش از این راجع به این صحبت می‌کردیم که آقای ترامپ از آقای نتانیاهو خواسته که یک فرصت 60 روزه بدن، چون خودش 60 روز به جمهوری اسلامی فرصت داده بود که ببینند چه میتونن بکنند، آیا به توافقی میرسند یا نه. الان روشن شده که در اون یک دو هفته اول ریاست جمهوری که آقای نتانیاهو آمد به واشنگتن، در اونجا به ترامپ میگه 60 روز برو ببین چه میکنی. در واقع این پیشنهاد از سمت اسرائیل داده شده. این نکته مهم این گزارش بود. اما در مجموع گذشته از بحث ترامپ، ما امروز اظهار نظرهای دیگری رو هم داشتیم از مقام‌های آمریکایی. مشخصا آقای والتز هست، نماینده ایالات متحده در سازمان ملل متحد، که سخنرانی کرده. او هم اشاره کرده به وضعیت فعلی خاورمیانه، با آنچه که جمهوری اسلامی داره انجام میده، اینکه در راه ویرانی هست، اینکه چه باید بکنه تا بتونه با ایالات متحده مذاکره بکنه. بریم بخشش رو بشنویم. فرداد. But in support of that vision,
اما برای حمایت از این دیدگاه و این برنامه به صورت کلی‌تر جامعه جهانی باید رژیم ایران رو تشویق کنه که از امیدهای واهی خودش برای انقلاب و از جاه طلبی‌هاش در قبال همسایگانش دست برداره، از مداخله در امور کشورهای همسایش دست برداره و با حسن نیت در مشغول دیالوگ و گفتگوی مستقیم با آمریکا بشه برای نفع مردم ایران و امنیت منطقه. به واسطه اقدامات قاطعانه ما علیه نیابتی‌های ایران شاهد یک فرصت تاریخی هستیم در لبنان، در سوریه، در عراق و در سراسر جهان و به همین دلیل بود که ایالات متحده حمایت میکنه و حمایت کرده از برقراری مجدد تحریم‌های سازمان ملل موسوم به مکانیزم مارشه علیه رژیم ایران. رژیم ایران همچنان تا زمانی که بر این مسیر ویرانی گام برداره با پیامدهای اون مواجه خواهد بود. این فضای جدیدی که آقای والتز بهش اشاره میکنه یا آقای ترامپ هم راجبش داره صحبت میکنه، این خاورمیانه تازه چیزی است که مد نظر ایالات متحده است که این اتفاق در خاورمیانه بیفته با تضعیف جمهوری اسلامی. ولی اینکه آیا جمهوری اسلامی در طولانی مدت در این موضع ضعف باقی میمونه یا تغییر میکنه بازی، این در صحبت‌های مقام‌های ایالات متحده روشن نیست و روشن نیست چه استراتژی برای مهار جمهوری اسلامی برای آینده خواهند داشت. و در آخر هم اشاره بکنم به صحبت‌هایی که آقای عراقچی انجام داده. روز گذشته فرداد با هم صحبت می‌کردیم راجع به اظهارات گروسی، ابراز نگرانی کرد از اینکه جمهوری اسلامی باز میتونه در مسیر دستیابی به سلاح هسته‌ای باشه. اونجا آقای گروسی آمده بود گفته بود که اگر جمهوری اسلامی به ما اجازه بازرسی نده، اگر همینطور بخواد ادامه بده وضعیت بازرسی رو و ما رو در تاریکی نگه داره، او نگرانه که باز با یک حمله نظامی برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی مواجه بشه. حالا آقای عراقچی در واکنش اومده میگه که معلوم نیست که گروسی داره ما رو تهدید میکنه یا داره واقعا ابراز نگرانی میکنه و این جور صحبت کردن رو آقای عراقچی میگه که مناسب نیست و او حق تهدید نداره، چون که این اتفاقات یا حمله نظامی راه به جایی نمیبره و همه این رو دیدند. ممنونم از همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا در واشنگتن دی سی. مهرزاد بروجردی استاد علوم سیاسی در دانشگاه علم و فناوری میزاری هم از همونجا به ما پیوسته. آقای بروجردی، درسته که دو طرف در تهران و واشنگتن به هم حمله میکنن، اما حرفای آقای ترامپ آیا این تصویر رو به ما نمیده که دست کم در کوتاه مدت، شاید حتی میان مدت، از منظر دولت آمریکا تهدید آنی جمهوری اسلامی کنار رفته؟ باید کنم که من صحبت‌های آقای ترامپ رو دو تا نکته درست درش میدونم و دو تا نکته نادرست. نکات درستش اونجا بود که گفتن که ایران دیگر اون قدرت گذشته رو برای قلدری در منطقه ندارن. به هر حال یه واقعیتی است که نفوذ منطقه ایران کم شده، آسیب تأسیسات اتمی اومده، ضعف دفاعی ایران کاملا آشکار شده و این نکته اولش. نکته که ایشون مطرح کردن این بود که جمهوری اسلامی الان نگران حیات خود می باشد، که این هم نکته درستی است. وقتی ما به خواسته هایی که تهران در این مذاکرات علنی غیر علنی که دارن برگزار میکنن توجه میکنیم، میبینیم دو تا خواست عمده هست. یکی این که از امریکا میخوان یک عدم حمله دیگری رو به اصطلاح بهشون قول بده و دوم این که رفع تحریم ها، که اینها دلالت بر این داره که خب نگرانی ها و دلمشغولی های جمهوری اسلامی دقیقاً چی هستن. اونجایی که فکر میکنم حرفای آقای ترامپ شاید یه مقدار نادرست بود، اونجا بود که گفتن که تأسیسات ایران به طور کامل و مطلق نابود شده، یا اینکه یک رابطه علت و معلولی هم بین حمله به ایران و توافق غزه ایجاد کردن. به نظر من توافق غزه بیشتر نتیجه حملات اسرائیل، خساراتی که مردم غزه دیده بودن، فشار دیپلماتیکی که ترکیه، مصر و قطر به حماس آوردن و بالاخره فشاری که خود آقای ترامپ بر نتانیاهو آورد. در همین گزارش روزنامه مجله تایمز که شما بهش اشاره کردین، یکی از نکات جالبش این بود که در دیداری که این دوتا با هم دیگه دارن کار به فحاشی میکشه و ترامپ شدیداً به نتانیاهو از این بابت حمله میکنه. بنابراین این نکاتی است که میشه مطرح کرد. البته اگه بخوایم یکم تاریخی تر هم نگاه بکنیم، میشه گفت که شکست‌های ایران حتی قبل از این جنگ 12 روزه شروع شد. به نظر من اتفاقات بهار عربی، بازگشت طالبان به قدرت، سقوط آقای اسد در سوریه، همه
نمونه‌هایی از اون شکست‌های ایران در منطقه. برسیم به روابط ایران و آژانس. حرفای آقای گروسی حرف از نگرانی در مورد یک رویارویی دیگر بین ایران و اسرائیل میزنه. در ایران عباس عراقچی میگه نمیدونم حرف او تهدید هست یا فقط ابراز نگرانی. بعد از یک راپروشمان نسبی که در قاهره به وجود آمده بود بین ایران و آژانس، به نظر میرسه که الان با فعال شدن مکانیزم ماشه روابط ایران و آژانس هم دوباره تیره و تار شده. بله، ببینید آقای عراقچی میگه که من نمیدونم صحبت آقای گروسی از روی نگرانی است یا تهدید، ولی این یک تجربه شکست خورده است. آقای خامنه‌ای هم میگه که اینها نابود کردن هسته ایران یک خیال براشون و به واقعیت نمی‌پیونده. آدم یاد دوران معاهده ترکمنچای و شکست دولت قاجار از روسا میفته که شکست می‌خوردن و بعد کتاب می‌نوشتن با عنوان فتحنامه. این روایت فتحی که امروز در تهران دولت داره سعی می‌کنه به خورد جامعه بده، به نظر من هیچ پایی در واقعیت نداره. متاسفانه واقعیتش اینه که جمهوری اسلامی به نظر من الان با دو تا راه حل روبرو هست. درسته، یا اینکه مذاکره بکنن برای یک توافق که این به منزله این هست که باید یک سری امتیازهایی رو بدن اگر اون خواسته هایی رو که میخوان، مثلا حمله مجدد یا مسئله رفع تحریم ها رو تا حدی بخوان برطرف بکنن. آلترناتیو دوم چیه؟ آلترناتیو دوم دقیقاً همین صحبتی که آقای گروسی میکنه، یعنی یک آتشبس شکننده که با امکان درگیری جدی که شما اگر به توافق نرسین و فردا بخواین حرکاتی بکنید در راستای غنیسازی اون اورانیوم یا کارهای مانند این، میتونه دوباره آتش جنگ رو در منطقه شعله‌ور بکنه. بنابراین از توجیهات آقای عراقچی یا آقای خامنه‌ای که بگذریم، فکر میکنم این تصمیم مهمی است که دولت مردان تهران باید بگیرن. ممنونم از شما. مهرزاد بروجردی، استاد علوم سیاسی در دانشگاه علم و فناوری میزوری. رئیس کل بانک مرکزی به طور رسمی از انحلال بانک آینده و ادغام اون در بانک ملی ایران خبر داده. بر اساس گزارش بانک مرکزی، بانک آینده در سالهای اخیر با بحران شدید مالی و نظارتی مواجه بوده و زیان انباشته اون به بیش از 500,000 میلیارد تومان رسیده. رئیس قوه قضاییه هم گفته مقامات بانک مرکزی موظفن از اختیارات قانونیشون برای انحلال یا اصلاح بانک آینده استفاده کنند. مدیر کل نظارت بر بانک‌های بانک مرکزی درباره فساد بانک آینده میگه بیش از 90% منابع این بانک در اختیار پروژه‌های تحت مدیریت این بانک مثل ایران مال و مشهد مال قرار می‌گرفت که تقریباً همگی نیمه تمام باقی مانده. در این حال پرداخت سود سپرده‌های بانک همواره به سپرده‌گذارا بایستی ماهانه اتفاق می‌افتاد. وقتی که برگشت منابعی انجام نمی‌شد از طرف اون تسهیلاتی که اعطا کرده بود، مجبور بود دو تا کار کنه. یا اینکه بیاد یک بازی انجام بده که در واقع سپرده جدید جذب کنه و بابت اون سپرده جدید رو مصروف کنه برای پرداخت سود سپرده‌های سپرده‌گذارای قدیم که اصطلاحاً بهش میگن یه بازی پانزی انجام بده. یا اگر این اتفاق اگه برای اینکه این کار رو انجام بده باید چه اتفاقی میافتاد؟ بایستی که نرخ سودهای خیلی جذابی رو اعطا میکرد یا پیشنهاد میداد که سپرده‌گذاران جذب بشن، بیان پول رو بذارن در اختیار بانک آینده تا این بتونه اون هدف اصلیش که پرداخت سود سپرده‌گذارای قبلیه برسه. این باعث میشد که همواره طی سالیان اخیر بانک آینده نرخ سود سپردهش بالاتر از نرخ سود متعارف و قانونی و ابلاغی توسط بانک مرکزی باشه. در نتیجه بانک آینده یک رقابت مخربی رو در سطح شبکه بانکی ایجاد کرده بود که بانک‌های دیگه هم ناگزیر بودن برای حفظ سپردهشون بیان نرخ‌های سود رو بعضاً نقض و تخطی کنن. محمد ماشینچیان، پژوهشگر ارشد حکمرانی و اقتصاد در دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا با ماست. آقای ماشینچیان، دقیقاً چه اتفاقی برای بانک آینده افتاد که چنین سرنوشتی متوجه شد؟ درود بر شما. همونطور که ایشون این مسئول بانک مرکزی گفتند، در سالهای اول بانک آینده عملاً کلاهبرداری پانزی بود. پانزی یکی از معروف‌ترین انواع کلاهبرداریه
به این ترتیب که شما وعده سودهای بالا رو میدی به سپرده‌گذار هم خب طمع میکنه، میاد پول میذاره اونجا، ولی در واقع سودی در کار نیست. منتها شما سود رو هی بالا و بالاتر میبری، این رو طمعکاران رو جذب میکنی به این مسئله و از طریق سپرده‌هایی که جمع میکنی، سپرده‌های جدیدی که جمع میکنی، سود قبلی ها رو میپردازی. به این ترتیب شما هی امروز فردا میکنی و هی این بازی پانزی رو به قول معروف بزرگترش میکنید. این تا یه جایی ادامه داشت. حالا مسئول بانک مرکزی یه نکته رو اشاره نکرد، اون اینی که بانک مرکزی در طول این سالها کجا بود؟ بانک مرکزی مگه خبر نداشت که یه همچین اتفاقی داره میفته؟ چرا هیچ کاری راجبش نکرد؟ بانک آینده باید 8 سال پیش ورشکسته میشد، یعنی 8 سال پیش مقدار کل زیان انباشته بانک آینده یه چیز حدود 6-7 برابر سرمایه‌اش بود. سرمایه‌اش یه چیز حدود 1.5 همته، ولی این اتفاق نیفتاد و ادامه پیدا کرد. از سال 1400 به این طرف و حالا یه نکته‌ای که خودشون توجیه میکنن، این رو هم من ابتدا بگم، اینه که اینا سرمایه گذاری شده. حالا بانک در حالت عادی باید سپرده ها رو بگیره، این رو تبدیلش کنه به تسهیلات، یعنی وام بده، وام حالا به خصوص با توجه به شرایط اقتصادی ایران کوتاه و میان مدت، یا اگر تبدیلش میکنه به دارایی، باید دارایی هایی باشه که نقد شوندگی بالا داشته باشن. بانک آینده این کار نکرده، میگه من اینا رو سرمایه گذاری کردم در جاهایی مثل ایران مال و مشهد مال که شما بهش اشاره کردید، اینها نقد شوندگیشون نه تنها بالا نیست، به اینها در اصطلاح بانکی بهش میگیم دارایی سمی، عملاً قابل نقد شوندگی نیست و حتی اون ارزیابی هایی هم که شده ممکنه با قیمت بازار الانش نسبت نداشته باشه. در عین حال این ادامه پیدا کرده و این پس‌اندازها رو هی به مرور جمع کرده. از یه جایی به بعد حدود فکر می‌کنم سال 1400 بود، بانک مرکزی بالاخره بعد از چند سال جلوی این کار رو گرفت، یعنی جذب سپرده با سودهای بالا برای ادامه بازی پانزی. اما از اونجا به بعد یه بازی خطرناکتر آغاز شد، به این ترتیب که بانک آینده کماکان تعهد داشت که سود این سپرده ها رو بپردازه، ولی پولی نداشت برای پرداخت این سود. بانک مرکزی پول بی پشتوانه چاپ می‌کرد و بانک آینده عملاً این پول رو به سپرده‌گذارانش میداد و الان هم که کار به انحلال کشیده، بالاخره بعد از 8 سال تعلل بانک مرکزی، باز هم میخوان کل اون 100% اون به اصطلاح تعهدات رو پرداخت کنن دوباره از جیب مردم ایران، از محل پایه پولی و افزایش تورم در ایران. طبیعتا اینطوری که میگید اگر با پول بی پشتوانه بخوان تعهدات مالیشون رو جامعه عمل بهش بپوشانند، تبعات تورمی خواهد داشت. آیا این محدود فقط به این بانک آینده است، یعنی یک مورد استثنایی خاص در نظام بانک ایران، که یک نگرانی بزرگتر وجود داره که دیر یا زود بانک‌های دیگری هم به همین سرنوشت دچار بشن؟ دقیقاً همینطوری که شما می‌فرمایید. اصلاً بانک مرکزی توجیهی که میاره برای اینکه شما چرا تا الان کاری نکردید، چرا زودتر کاری نکردید، اینها میگن که ببینید وضعیت نظام بانکی ما بحرانیه و خب در تاریخ اقتصاد و بانکداری هم این موضوع البته بارها پیش آمده و یعنی اینکه یه بانکی حالا وضعیت بحرانی پیدا کنه اینها، اونجا خطر بانکران وجود داره. بانکران اینجوری میشه که سپرده‌گذارای نه تنها بانک آینده، بلکه وقتی اعتماد عمومی به نظام بانکی پایین بیاد، وقتی وضعیت یه بانک خیلی بحرانی بشه، مردم ممکنه مراجعه کنن به بانک خودشون، بگن که لطفاً شما این سپرده‌های منو بده، من جای کار دارم میخوام برم. و اگر این اتفاق بیفته کل نظام بانکی با فروپاشی مواجه خواهد شد. بنابراین این خطر وجود داشته. بانک مرکزی هم توجیه میکنه، میگه ما نگرانیم که اگر میخواستیم این بانک رو منحل کنیم، اون موقع وضعیت بقیه بانک‌ها چی میشه. وضعیت بقیه بانک‌ها وقتی به ترازنامه ها نگاه میکنیم، اون به اندازه بانک آینده بحرانی نیست. منتها خب این علت به این معنا نیست که وضعیتشون خوبه. بانک آینده خیلی وضعیتش وخیمه و بی سابقه است در تاریخ بانکداری ایران که ما به هیچ وجه نداشتیم. در دنیا هم این بی‌نظیره واقعا وضعیتی مثل بانک آینده و تعلل سیاستگزار راجع بهش. اما به هر حال وضعیت بقیه بانک‌ها هم وخیم هست. چرا؟ به خاطر اینی که الان 40 سال وقتی سیستم شما اینه، به هر حال تو بانک همه در بانک ها یاد میگیرن که چطور از این سیستم سود تولید کنن، چطور این سیستم رو اکسپلویتش کنن، ازش استفاده کنن. بنابراین وضعیت بقیه بانک ها هم بحرانی هست، نه به این اندازه و خب این نگرانی ها متاسفانه ادامه داره، به خصوص بعد از جنگ 12 روزه که اونجا یه مقداری بی‌اعتمادی، سطح بی‌اعتمادی به بانک ها افزایش قابل توجهی هم پیدا کرد.
ممنونم از شما. محمد ماشینچیان، پژوهشگر ارشد حکمرانی و اقتصاد در دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا. دونالد ترامپ در مصاحبه‌ای با مجله تایم گفته اگر اسرائیل کرانه باختری رو ضمیمه خاکش کنه، تمام حمایت آمریکا رو از دست میده و پیش بینی کرده عربستان تا پایان سال به توافق ابراهیم میپیونده، چرا که به گفته او مشکلات غزه و ایران حل شده. این اظهارات بعد از اونه که پارلمان اسرائیل با 25 رأی موافق در برابر 24 رأی مخالف لایحه اولیه برای الحاق کرانه باختری رو تصویب کرد. جی دی ونس، معاون رئیس جمهوری آمریکا، گفته این تصمیم به گفته او یک شوخی احمقانه و توهین‌آمیزه. رئیس جمهور ترامپ واضح ساخته که ما در حال حاضر از این موضوع حمایت نمی‌کنیم. حتی معتقدیم این اقدام می‌تواند توافق صلح را با خطر روبرو کند. اسرائیل یک دموکراسی است و رأی‌گیری‌های خود را دارد. افراد مواضع خود را مطرح می‌کنند. اما در این مقطع ما فکر می‌کنیم این کار ممکن است نتیجه معکوس داشته باشد. همکارم آرش علیه از استودیو دیگر ما در واشنگتن به ما پیوسته. اقدام کنست در حدی که حتی مهمترین حامی اسرائیل، اونم دولتی مثل دولت آقای ترامپ رو هم شاکی کرده. درسته و صحبت جی دی ونس رو شنیدید. گفتی تو که آقای جی دی ونس گفته این رأیی که پارلمان اسرائیل داده است بسیار احمقانه است و یک تلاش سیاسی است، سیرک سیاسی است. تا حدودی دولت بنیامین نتانیاهو با این داستان موافق است. دولت بنیامین نتانیاهو در پاسخ به صحبت‌های جی دی ونس گفته است که این رأی مثبت هیچ کدوم از اعضای کابینه ائتلاف کابینه اسرائیل رو نداشته است. گفتند که فقط اینها احزاب مخالف بودند. آقای نتانیاهو هم گفتند دلیل اینکه این رأیگیری انجام شده است برای اینکه تو کار دولت ایشون سنگ بندازن احزاب مخالف اسرائیلی. و با جی دی ونس هم صحبت کردند. از دیروز هم داستان با مارکو روبیو هم به نظر میاد که دو تا تماس داشته است. آقای نتانیاهو سعی کرده است اطمینان بدهد که موضع دولت او نیست، ضمن اینکه این تحریک پارلمان اسرائیلش رأی داده یک رأیگیری از 4 رأیگیری لازم است. فعلا 3 مرحله دیگر باقی مانده است. به نظر میاد بالاخره با 25 رأی بر علیه 24 رأی تایید شده است. اما چیزی که اینجا در واشنگتن مشخص است، صحبت‌های امروز آقای ترامپ با مجله تایم صحبت کردن ایشون و راجع به صلح غزه بوده بیشترش، اما باز هم اشاره کرده است که نابودی تأسیسات هسته جمهوری اسلامی کار رو هموار کرده است برای دولت او و دولت‌های دیگر عربی منطقه برای اینکه بیایند سر یک میز بنشینند و توافق صلح ممکن بشود. آقای ترامپ به مجله تایم گفته است که کشتن قاسم سلیمانی در دوره اول ریاست جمهوری او باعث شده است که در یک روند تدریجی 3 لایه از فرماندهان ارشد سپاه به قول ایشون کشته بشوند. لایه اولش افرادی بودند مثل قاسم سلیمانی که آقای ترامپ رو فرماندهی خوانده است که قدرت زیادی داشت در منطقه، با نابودی او به در فرمان 4 مراحل بعدی و بعد هم الان مرحله آخری که میشه گوید اسرائیل از بین برده است از این لایه‌های مدیریتی در جمهوری اسلامی. آقای ترامپ به تایم گفته است اسرائیل کرانه باختری رو الحاق نخواهد کرد، چون ایشون گفته است من یعنی رئیس جمهوری آمریکا قول دادم به کشورهای عربی که این اتفاق نیفتد. و در مورد ایران هم گفته است مردم ایران از جنگیدن خستند و کشورهای منطقه هم از آدمربایی‌ها و فشارهایی که جمهوری اسلامی انجام می‌دهد خسته شدند. در کنار صحبت‌های جی دی ونس و دونالد ترامپ باید اشاره کنیم به گفته‌های مارکو روبیو که دیروز گفته است که نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی ضعیف‌تر از همیشه شدن. این نیروهای نیابتی باید کاملا خلع اصلاح بشوند، از جمله گروه‌های مثل حماس و حتی در عراق و با عراقی‌ها هم صحبت کرده است و گفته است این گروه‌هایی که به قول آقای روبیو از تهران دستور می‌گیرند روابط بین واشنگتن و بغداد رو تضعیف خواهند کرد. در نهایت حالا همه اینها رو من گفتم، دونالد ترامپ، جی دی ونس، روبیو، الان به نظر میآید دولت ترامپ سیاستش این است که در این بازی شطرنج به همه مهره‌های بازی فشار بیاورد. دوست و دشمن هم نمی‌شناسد. اسرائیل باشد بخواد نقض کند، آقای ترامپش میگوید نه، بهش فشار میآورد، میگوید احمقانه است، جلوش میایستد. جمهوری اسلامی هم باشد همین است. فعلا همه نگاه‌ها به میز رئیس جمهوری آمریکا دوخته شده است ببیند مرحله بعدی صلحی که در خاورمیانه میخواهد به وجود بیاورد به کدامین سمت و سو خواهد رفت. ممنونم از تو. آرش علیه همکارم از استودیوی ما در واشنگتن.
مسعود الفک، کارشناس امور خاورمیانه از ریاض به ما پیوسته. آقای الفک، رئیس جمهوری آمریکا به شدت ایستاده جلوی حتی احتمال تلاش اسرائیل برای الحاق کرانه باختری رود اردن به سرزمین اصلی اسرائیل. چقدر فکر میکنید که تلاش کشورهای عربی حاشیه خلیج فارس به طور خاص عربستان سعودی نقش داره در این رویکرد آقای ترامپ؟ سلام خدمت شما و خدمت بینندگان گرامی. بدون شک پادشاهی سعودی از زمانی که طرح صلح عربی رو در کنفرانس سران بیروت مطرح کرد، در زمانی که ملک عبدالله شاهزاده بود و ولیعهد، تا کنون روی این موضع اصرار داره که راه صلح و پذیرفتن اسرائیل و به رسمیت شناختن این کشور به روند صلحی مرتبط هست که در پایان تونل آن منجر به تأسیس یک دولت فلسطینی در سرزمین‌های اشغالی 1967 بر اساس قطعنامه‌های سازمان ملل بشه که این قطعنامه‌ها سرزمین‌های پس از 1967 رو سرزمین‌های اشغالی به حساب میاره، حتی قدس شرقی رو. خب پادشاه سعودی و بسیاری از کشورهای عربی اسرائیل رو به عنوان یک موجودیت پذیرفتن. حالا این موجودیت به طور رسمی باشه مانند قرارداد صلح مصر و اردن، یا به طور دفاکتو وقتی که طرح صلحی برای برقراری رابطه با اسرائیل مطرح میشه. اما رسمیت دادن به این طرح دفاکتو بدون شک به برقراری دولت مستقل فلسطینی که توان دوام و ایستادگی رو داشته باشه مرتبط خواهد بود. آقای ترامپ ابراز امیدواری کرده که عربستان سعودی شاید تا سال آینده روابط عادی رو با اسرائیل شروع بکنه. واقعا بدون تشکیل کشور فلسطینی چقدر محتمل می‌بینید چنین تصمیمی رو از سمت ریاض؟ اگر به سخنان مسئولین ریاض و بیانیه‌های وزارت خارجه این کشور و شورای وزیران این کشور مراجعه بکنیم، هیچ نشانه‌ای مبنی بر این که این کشور به طرح صلحی بدون برقراری یک دولت فلسطینی اشاره نشده. هیچ جا این مسئله پذیرفته نشده. ولی خب آقای ترامپ شاید این سعی رو داره که بتونه روند صلحی رو که برای برقراری دولت فلسطین آغاز شده بود به نتیجه برسونه. ما میدونیم طرح اسلو وجود داشت. اون طرح اسلو و قرارداد اسلو بین دولت خودگردان کنونی فلسطین اون موقع یاسر عرفات بود و اسرائیل. سازمان آزادی فلسطین موجودیت اسرائیل رو به رسمیت شناخت. در مقابل اسرائیل هم پذیرفت که یک دولت فلسطینی در سرزمین‌های اشغالی ایجاد بشه. اما تندروانی که اکنون قدرت رو در اسرائیل در دست دارن این طرح رو نمیپذیرن، حتی به اسلو عنوان یک خیانت نگاه میکنن. در نتیجه ساخت شهرک‌ها از زمان اونها، از زمانی که دست راستی ها قدرت رو در دست گرفتن، در کرانه باختری افزایش یافته. الان خود کرانه باختری به وسیله شهرک‌ها تیکه پاره است. در حقیقت یک پارچگی سرزمینی هم درش وجود نداره. به نظر من راه سختی در پیش است و شاید ترامپ بتونه نقشی رو ایفا بکنه که کسی تا الان حتی انتظارش رو هم نداشته. اما ایالات متحده بدون شک توان تاثیرگذاری و توان تغییر این جغرافیا رو داره تا بتونه زمینه‌ای رو برای یک صلح دائمی در منطقه ایجاد بکنه. ممنونم از شما. مسعود الفک، کارشناس امور خاورمیانه از ریاض در عربستان سعودی. نایب رئیس شورای امنیت ملی روسیه در واکنش به تحریم‌های جدید آمریکا گفته کاملا روشنه ایالات متحده دشمن روسیه است و اقدامات اخیر دونالد ترامپ در قبال اوکراین به منزله اقدام جنگی علیه مسکو است. واکنش تند دیمیتری مدودف بعد از اونه که دولت ترامپ دو شرکت بزرگ نفتی روس نفت و لوک اویل و ده‌ها شرکت وابسته به اونها رو تحریم کرد. آمریکا هدف از تحریم‌های جدید رو افزایش فشار بر بخش انرژی روسیه و محدود کردن منابع مالی حکومت پوتین در جنگ اعلام کرده. اسکات بسنت، وزیر خزانه‌داری آمریکا، هم گفته حالا زمان توقف کشتار و برقراری آتش‌بس فوریه.
همزمان اتحادیه اروپا هم بسته تحریمی جدیدی تصویب کرده که واردات گاز مایع از روسیه رو ممنوع میکنه. با این تحریم به قراردادهای کوتاه مدت گاز در 6 ماه آینده و قراردادهای بلند مدت از 14 ماه دیگه تموم میشه. در همین حال نشست رهبران اتحادیه اروپا ساعتی پیش در بروکسل با حضور ولادیمیر زلنسکی بر ادامه حمایت از اوکراین تاکید کردند. خبرنگارمون مرضیه حسینی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. مرضی، به نظر میسه که روابط به شدت رو به تنش گذاشته، علیرغم اینکه یک امیدواری‌هایی همین یک هفته پیش وجود داشت که شاید به زودی در بوداپست رهبران فدراسیون روسیه و ایالات متحده با هم دیدار بکنن. از این تحریم‌های جدید بگو و واکنشی که در مسکو به همراه داشته. همینطوره فرداد، روز دوشنبه قرار بود آقای ترامپ با آقای پوتین در مجارستان ملاقات کنه. روز سه‌شنبه ملاقات‌ها کنسل شد و روز چهارشنبه تحریم کرد بزرگترین شرکت‌های صادرات نفت و گاز روسیه رو. یعنی از میزان سیال بودن سیاست آمریکا در قبال روسیه دارم حرف میزنم. اما در خصوص این تحریم‌ها به طور مشخص فقط همین شرکت روس اویل که تحریم شده صادرات بیش از نیمی از نفت روسیه رو به عهده داره. یعنی گفته میشه، میدونیم که نفت روسیه کلاً همین لحظه هم 6% از بازار جهانی نفت رو تشکیل میده، اما این روس اویل و لوک اویل هر دو از شرکت‌های بسیار مهمی هستن که گفته میشه روزانه تا 3 میلیون بشکه نفت رو صادر می‌کردن. یک شیفت بسیار گسترده هست در خصوص سیاست خارجی آقای ترامپ در قبال روسیه و در قبال مسکو. میدونیم که آقای ترامپ تلاش می‌کرد در لعبه بازی کنه. در تمام 9 ماه گذشته وقتی اروپایی‌ها بهش میگفتن ما که تحریم می‌کنیم روسیه رو، شما هم به ما ملحق شو صنعت نفت روسیه رو تحریم بکنیم، آقای ترامپ میگفت هر موقع که کشورهای اروپایی که 13% از گاز خودشون رو از روسیه وارد میکنن متوقف کردن این مسئله رو، ما هم روسیه ها رو تحریم میکردیم. تلاش میکرد که در واقع به نوعی دلجویی بکنه از آقای پوتین که این مذاکرات رو به ثمر برسونه. خودش هم میگفت گویا مثلا یک مهره ماری در این تماس‌های تلفنیش با آقای پوتین بود که هر بار آقای ترامپ به شدت حوصله‌اش سر میرفت، یک تماس تلفنی با پوتین که داشت دوباره آرام میشد، صحبت از مذاکره میشد. اما این بار مثل اینکه به خاطر همین هم هست که ملاقات کنسل شد، به خاطر اینکه آقای مارکو روبیو زنگ زده به روسیه‌ها. خود آقای پوتین و آقای ترامپ تلفنی صحبت نکردن. بلافاصله بعد از این مکالمه تلفنی بود که آقای روبیو در واقع با آقای ترامپ ابلاغ کرد که گویا قرار نیست در این مذاکرات و در این حوصله‌مندی‌ها ثمری باشه. در نتیجه آقای ترامپ تحریم‌ها رو روی دست گرفت. مشخصاً این دو شرکت‌هایی هستن که تحریم شدن و خیلی ها بر این باور هستن که آقای ترامپ با در واقع با یک تیر دو تا نشان میزنه. اول تحریم صنعت نفتی روسیه، دوم هدف قرار دادن هند. میدونیم که آقای ترامپ در طول 9 ماه گذشته بارها و بارها صحبت از این کرده بود که هند قرار هست واردات نفت خودش رو از روسیه متوقف کنه. صحبت از 30% نفت هند هست که از روسی‌ها با قیمت ارزان می‌خرن، اما هندی‌ها هم در واقع سر می‌دووندن آقای ترامپ رو و هیچ وقت به رغم وعده‌هایی که میدادن این کار انجام نمیدادن. حالا صحبت از این هست که این تحریم‌ها احتمالاً هند رو متضرر می‌کنه و هندی‌ها که گفته میشه روزانه 1.5 میلیون بشکه از روسیه نفت می‌خرن، این خرید نفت رو متوقف کنن. یک فشار گسترده هست علیه روسیه. اینجا در کنگره آمریکا فرداد می‌دونیم که ماهاست که این لایحه تحریم‌های 500% برای خریداران نفت روسیه روی میز هست. 80 سناتور دارن ازش حمایت میکنن. یعنی فرقی نمیکنه که آقای ترامپ موافق باشه مخالف باشه، این لایحه اگر بره در مجلس رأی میاره. آقای لینزی گراهام که دوست نزدیک ترامپ هم هست خودش داره برای این لایحه دادخواهی میکنه. همین هفته گذشته هم اینجا آقای تون وقتی که در جمع خبرنگاران بود ازش پرسیده شد، گفت نظر شما در مورد این تحریم‌ها هست؟ گفت ما فقط منتظر ببینیم ملاقات مجارستان به کجا میرسه. حالا که ملاقات مجارستان کنسل شد احتمالاً حدس میزنم، من مطمئن نیستم، احتمالاً هفته آینده این لایحه هم بره داخل صحن علنی مجلس سنای آمریکا و یک تحریم‌هایی رو وضع بکنن برای روسیه که در تاریخ روابط آمریکا و روسیه سابقه نداشته. هر کشوری که نفت روسیه رو بخره که در حال حاضر ترکیه و هند در صدر خریداران نفت هستن در لیست تحریم‌های 500% قرار میگیرن. مسئله‌ای که احتمالاً چنانچه خود آقای مارکو روبیو گفت یکی از بزرگترین ابزار فشار آمریکاست برای اینکه بالاخره از روش دوستی و صلح نتونستن که جنگ رو پایان بدن مگر از طریق فشار و تحریم بتونن که آقای پوتین رو متقاعد بکنن که آقای ترامپ بتونه دومین صلح تاریخی خودش رو به گفته خودش بعد از خاورمیانه در اوکراین رقم بزنه. ممنونم از تو همکارم مرضیه حسینی از کنگره آمریکا در واشنگتن دی سی. فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن به ما پیوسته. خانم پزشک، در این مدت جنگ روسیه و اوکراین خب بالا و پایین زیاد بوده، به خصوص بعد از روی کار آمدن آقای ترامپ چندین بار این امیدواری به وجود آمد که شاید یک آتش‌بسی توافقی بتونه صورت بگیره، اما این
تغییر ناگهانی که در این چند روز گذشته دیدیم و الان با حرفای آقای مدودف که گفته اقدام آمریکا عملاً اعلام جنگ به روسیه است، به نظر میرسه که تنش رو وارد یک مرحله جدیدی کرده. آیا اینها همه لفاظی است یا واقعاً یک خطر فراگیرتر شدن جنگ الان جدی‌تر شده؟ من نمیدونم که جنگ فراگیرتر شده باشه خطرش، ولی به هر حال این سیاست آقای ترامپ این بود که سعی بکنه این جنگ رو خاتمه ببخشه، ولی در این حال هم واقع گرایانه به صحنه نگاه میکنه، میدونه که هر دوتای این کشورها، یعنی هم اوکراین هم روسیه، از مواضعشون کوتاه نیامدن، یعنی هیچ کدوم حاضر نیستن که از اون حد اکثر خواسته هاشون کمی عقب بشینن. در این حال به نظر میاد تغییری که در آقای ترامپ صورت گرفته اینه که متوجه این هست که اولا اوکراین اونقدری که شاید آقای ترامپ فکر میکرد ضعیف نیست و میتونه تا حدی از خودش دفاع بکنه و جنگ رو به هر حال در مرحله‌ای که هست نگه داره و تمام خواسته های روسیه رو برآورده نکنه. و از اون طرف هم میبینه که آقای پوتین وعده وعید داره میده و هر بار که صحبت میکنن صحبت‌های قشنگی میکنه ولی در عمل کاری انجام نمیده. این تحریم هایی که آمریکا وضع کرده در نهایت توی صحنه جنگ چقدر ممکنه تاثیر معنادار داشته باشه، یعنی چقدر امکان داره که چین، هند و ترکیه به عنوان 3 تا مشتری اصلی نفت روسیه بخوان انقدر خرید خودشون رو پایین بیارن که روسیه آسیب جدی ببینه از نظر اقتصادی. آیا آقای پوتین که از 10 دهه قبل داشته فکر میکرده به جنگ به اوکراین و عواقبی که میتونه داشته باشه برای این روز فکری نکرده؟ احتمالاً این برنامه ها رو داشته و بعیدم هست که چین و هند و ترکیه قرار باشه که کاملاً با آمریکا همکاری بکنن برای اجرایی کردن این تحریم ها. از نظر نظامی هم که در روی زمین اتفاق جدی تغییر عمده‌ای رخ نداده، بنابراین فکر می‌کنم بیشتر این جنگ سرد بین آمریکا و روسیه تشدید میشه و خب اون رابطه‌ای که آقای ترامپ فکر می‌کرد به عنوان فرد میتونه با پوتین داشته باشه و از طریق اون مشکلات رو حل و فصل بکنه، اون به نظر میاد که مشخص شده برای خود آقای ترامپ هم که ثمربخش نخواهد بود، وگرنه روی زمین به نظر نمیاد تغییر عمده‌ای صورت گرفته باشه. تا همین الان هم این تحریم ها خب نتونسته جنگ رو متوقف بکنه. این تحریم های جدید رو هم حالا روسا میگن سمبولیک است، نتیجه خیلی معناداری در اقتصاد روسیه نخواهد داشت، به خصوص در این فضای به شدت چند قطبی شده جهان و اینکه اجماع بین‌المللی هم وجود نداره الزاما در مورد روسیه. میدونیم خیلی از کشورها، خودتون اشاره کردید، هندی ها، چینی ها، تا اندازه اماراتی ها با روسا خب دارن معامله میکنن، حتی بعضی در اروپا. چقدر واقعا به نظرتون این باعث فرسایشی تر شدن جنگ میشه و وقتی که دو طرف یکیشون به سلاح هسته‌ای مجهز هست، چقدر اصلا آوردنش به پای میز مذاکره ممکن هست با فشارهای اقتصادی؟ به تنهایی و فقط با فشار اقتصادی خیلی بعیده که بتونن کشوری مثل روسیه یا هر کشور دیگه ای رو پای میز مذاکره بیارن. شما وقتی مقایسه میکنین با جنگ‌های دیگه‌ای که در نهایت به مذاکره ختم شده، فشارها خیلی بیشتر بوده، ایزوله شدن اون کشورها و حاضر شدن که به پای میز مذاکره بیان. توی شرایط فعلی تا وقتی که بسیاری از کشورها همراه با آمریکا نیستند، متحدین روسیه مثل چین که با هم همکاری‌های عمده دارن حاضر نیستن با آمریکا همراهی بکنن، خصوصا به دلیل اختلافاتی که خود اون کشورها با آمریکا دارن. هند همینطور، و اینکه نمیتونن اعتمادی بکنن به اینکه آیا اگر نیازی باشه آمریکا به حمایت از اونها برمیخیزه یا نه. دلیلی نداره که بخوان فشار بیارن و دلیلی نداره که کشوری مثل روسیه بخواد از منافع خودش که فکر میکنه برای خودش اندیشیده پا پس بکشه. ولی در این حال همه جنگ‌ها هر چقدر فرسایشی در یک نقطه‌ای یکی از این کشورها به این تن میده که بخواد بپذیره یه سری امتیازاتی بده و از این وضعیت کناره‌گیری بکنه. یعنی تا ابد میشه انتظار داشت که این جنگ ادامه نخواهد داشت، ولی فرسایشی تر از قبل خواهد بود در ماه‌های آینده و تا وقتی که تحول عمده شاید از نظر سیاسی
چه در یکی از این دو کشور رخ نده یا در جهان رخ نده، بعیده که فعلا راه حل مشخصی داشته باشه، چون میگم هیچ کدوم حاضر نیستن که به خواسته های اون یکی کاملا تن بدن و طرفین هم از خواسته های حد اکثریشون پا پس نمیکشن. یعنی آقای زلنسکی حاضر نیست بپذیره که مرزها این جایی که هست کشیده بشن، از اون ور آقای پوتین هم حاضر نیست زمین هایی که گرفته رو پس بده. مسائل اقتصادی، پول های بلوکه شده، اینها هم خب به هر حال تاثیرگذاره. منتها یک تفاوت عمده وجود داره، این که فدراسیون روسیه رو پای خودش وایستاده و در این جنگ رو ادامه میده. اوکراین به شدت به حمایت طرف‌های غربی، هم اروپایی‌ها هم ایالات متحده نیاز داره. حمایت‌هایی که همیشه هم یک صدا نیستن در پایتخت‌های اروپایی و آمریکایی. می‌بینیم همین الان بعضی‌ها در همین دولت آقای ترامپ خیلی تمایلی نشون نمیدن به ادامه کمک‌ها. اگر واقعا در یک مقطع این کمک‌ها کم بشه، ضعیف بشه یا حتی قطع بشه، چقدر وضعیت رو برای اوکراین شکننده میکنه؟ خیلی شکننده میکنن. گفتم، اشاره کردم که مگر اینکه تغییر سیاسی رخ بده، چه در یکی از این کشورها چه در جهان، خب اروپایی ها اگر قرار باشه این اتحادی که دارن ازش پا پس بکشن، که خب بعیده چون اونها همسایگان در همسایگی روسیه هستند و نگران اینن که بعد از اوکراین بقیه کشورهای اروپایی تومه خواهند بود. ولی آمریکا احتمالش خیلی زیاده، چون آقای ترامپ تحت فشار افکار عمومی آمریکاست که مخالف دخالت آمریکا در جنگ‌های بیرون از آمریکا هستن و وضعیت داخلی رو میخواد که سر و سامون بده. خصوصا در طیف ماگا تحت فشار هستش و اونها این جنگ رو در واقع یک جنگ سایه میدونن که آمریکا رو از اون جنگ اصلی که مدیریت چین هست و حل و فصل مشکلات با چین هست و اون جنگ واقعی داره دور نگه میداره. بنابراین اون یک خطر و ریسک بالایی برای اوکراین و جزو اون تحولات سیاسیه که ممکنه ناچار بکنه که اوکراینی ها برن پای میز مذاکره و عملاً خیلی از خواسته های روسیه تن بدن. فعلا اروپایی ها شاید تونستن، همینطور خود آقای زلنسکی هم توی ماهای گذشته تلاش های زیادی کرده که رابطه‌اش رو با آقای ترامپ بهبود ببخشه. اروپایی ها تلاش زیادی کردن و خب کسانی مثل مارکو روبیو هم که در کابینه هستند و کسانی مثل لینزی گرام که نزدیکن با آقای ترامپ از جمهوری خواهان سنتی هستن نقش داشتن و فکر میکنم ملانیا ترامپ توی این ماهای اخیر نقش پشت پرده‌ای بازی کرده به عنوان کسی که از اروپای شرقی اومده و خاطره و اون میراث شوروی رو چشیده و از طرف دیگه هم خود آقای ترامپ و رفتاری که پوتین انجام داده تو این ماها و حتی دور اولش که خب حرف زیاد میزنه ولی در عمل به نظر میاد کار خودشو میکنه و فکر میکنم شخصیت آقای ترامپ جوری نیست که این رو بپذیره یا خوشایندش باشه. ولی در این حال هم آمریکا به دنبال نیست که وارد یک درگیری با یک قدرت اتمی بشه یا خارج از آمریکا بشه. بنابراین اوکراین هم به همین دلیل هست که داره اصرار میکنه که پول‌های بلوکه شده رو از بلژیک بگیرن و صرف وام بکنن برای اوکراین، ضمانت وام اوکراین بکنن و از این قبیل، چون میدونن که احتمال این که از نظر اقتصادی و نظامی در آینده نچندان دور این اتحاد از هم بپاشه هست. ممنونم از شما. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن با ما. در واشنگتن دی سی کمی بعد از ساعت 3 بعد از ظهر به وقت محلی هست قرار هستش که دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا تا دقایق دیگه بیاد و صحبت بکنه با رسانه‌ها. گمان میره که احتمالاً او در مورد فعالیت‌های نظامی آمریکا در منطقه کارائیب در تقابل با کارتل‌های مواد مخدر به خصوص در ونزوئلا صحبت بکنه. همزمان گزارش‌های تایید نشده‌ای از پرواز بعضی از جنگنده‌ها و بمب‌افکن‌های آمریکایی در منطقه کارائیب در نزدیکی ونزوئلا در شبکه‌های اجتماعی منتشر شده. یک چشم ما طبیعتاً متوجه کاخ سفید است که ببینیم رئیس جمهوری آمریکا در دقایق پیش رو چه خواهد گفت. ایران اینترنشنال رو دنبال بکنید در دقایق پیش رو، هم تلویزیون و هم سایت ما رو. اگر خبر مهمی بیاد حتما شما رو در جریان میذاریم. برنامه رو با همین تصاویر زنده به پایان میبریم.